خب سلام دوستان، بازم با یه فوتبال دیگه عادل فرستیپول هستم. بریم بازی بارسلونا و اینتر رو با هم دیگه ببینیم و ببینیم چه عرصه این بازی بیاد. خاطب لو میدن تورا لا خالیه بیکنه تو جون بارسلونا. این بازی کن بله یه وقت دیگه ست حمله لاتارو میره برای گل دوم، میگادش توی دروازه. این بار پنالتی و چالان کانلو میکنه تکون بارسا. خب همونه واسه بارسلونا یه سانت، یه ضربه کوزوشری از این بازیکن که نمیدونم اصلا کیه. خب یه سانت از اولمو توی دروازه. این بازیکن دنی اولمو، یعنی دولمو خوردی. رافینیا میرینه یه شوت دیگه. رافینیا این کن خوشگله برزیلی گل میزنه. بله بازی 6-5 یعنی 3-2 میکنه. بازی آچرپی بازی کنه که از دم کیون مای اومده بیرون. حالا این بازی کن توی دروازه بارسا رو کیون میکنه و حالا کیونده که الان تغییر میده اسمش به کیونی.